لحظه های آخر قلب زهرا مضطرب، لحظه های آخر قلب زهرا مضطرب. بین بستر ذکر حیدر، رو لبای پیغمبره. لحظه های آخر قلب زهرا مضطرب، بین بستر ذکر حیدر، رو لبای پیغمبره. بین بستر ذکر حیدر، رو لبای پیغمبره. قدیر قدیر وصیت آخر پیغمبر علی میخونه زهرا کنار بستر. علی میخونه زهرا کنار بستر. بعد پیغمبر شد شکسته عهد و پیمان بین این مردم، شد غریب شاه مردان. بعد پیغمبر شعله ور شد آتش غم ها، هیزم کینه زد شراره به قلب زهرا. بین هر کوچه تنه بوده جواب مولا. علی مرهم اشک چشای زهرا. علی مرهم درد و دلای زهرا. قدیر در انتظار وارث مولا. بیا جواب عمل یجیب مادر. بیا ذکر قنوت شبای حیدر. بیا